سلام، به اولین ویدیو از کانال آموزشی من خیلی خوش اومدید. من میخوام براتون آموزش بلندر رو بذارم. توی این پارت من میخوام مدل سازی یک نارنجک رو بهتون آموزش بدم. سبک آموزشی من اینطوری هستش که شما باید یه پیش زمینه‌ای و یک درک مقدماتی از بلندر رو داشته باشید. اگرم تا حالا با بلندر اصلا کار نکردید، اگه گام به گام با آموزش من پیش بیاد یاد خواهید گرفت. بریم سراغ نرم افزار بلندر. خب الان ما وارد نرم افزار بلندر شدیم. شما از این قسمت پایین که راهنما هستش میتونید ببینید که من موس یا کیبوردم رو که چه عدد یا حروفی رو تایپ میکنم، به طور مثال اگه من کلیک چپ کنم اینجا نمایش داده میشه. شما میتونید اینجا ببینید. من این کیوبی که توی صحنه هستش رو دیلیت میکنم و از روی کیبورد نامپد 1 رو میزنم که وارد فرانت ویو بشم. شیفت A رو میزنم و از قسمت مش یه دونه یو وی اسفیر وارد صحنه میکنم. یه خورده زوم میکنم. از قسمت اد یو وی اسفیر اینجا از قسمت سیگمنت این رو به 12 و از قسمت رینگز این رو به 8 کاهش میدم که اون فرم لوپولی رو برای ما داشته باشه. اس رو میزنم و در محور Z اون رو به سمت بالا میکشم که اون فرم نارنجک رو برای ما داشته باشه. تب رو که از روی کیبورد بزنم وارد ادیت مود میشم. ببینید این نقطه هایی که روی آبجکت هستش اینا بهش ورتکس گفته میشه. من از این قسمت بالا اج اینجا رو باید حذف کنم. X رو که بزنم ورتکس اینجا رو حذف میکنم. حالا برای حذف کردن ورتکس های اینجا باید Z رو بزنم و وارد وایر فریم این آبجکت بشم که اون پشت آبجکت رو هم برای ما حذف کنه، وگرنه اگه در حالت سالید باشم اون پشت آبجکت رو حذف نمیکنه. یک بار دیگه نامپد 1 رو میزنم و این قسمت رو انتخاب میکنم. X رو که بزنم ورتکس رو حذف میکنم. از قسمت پایین هم همچنین. حالا تب رو دوباره میزنم و Z رو میزنم وارد سالید میشم. دوباره روی آبجکت کلیک میکنم، ادیت مود رو میزنم، A رو که بزنم کل آبجکت انتخاب میشه. با زدن کلید Alt و E میخوام این آبجکت رو اکسترود کنم، یا اینکه میتونم از همینجا هم از قسمت اکسترود های مورد نظر رو انتخاب کنم، یا اینکه میتونم همین با شورتکات Alt و E اکسترود رو انجام بدم. خب من میخوام اکسترود این ویژوال فیسز رو انتخاب کنم. روش کلیک میکنم و یه خورده به سمت بیرون میکشم. تا همینجا کافی هستش. کلیک میکنم و با زدن است یه خورده اون رو کوچیک میکنم. خب حالا ما باید قسمت‌های بالا و قسمت‌های پایینش رو بپوشونیم. دوباره روی آبجکت کلیک میکنم و دوباره وارد ادیت مود میشم. این بار ما ازلا رو انتخاب کنم به جای ورتکس یا همون اج. حالا ما باید تمامی این ازلای این آبجکت رو انتخاب کنیم. میتونیم با نگه داشتن کلید کنترل دسته های زیادی از ازلا رو انتخاب کرده باشیم. بعد از این کلید E رو میزنم و S، دوباره کلیک میکنم، دوباره E اکسترود و Z به سمت بالا کلیک میکنم، S، دوباره اکسترود و S و در نهایت F رو میزنم که پرش کنه. برای قسمت پایینم همین کارو میکنم. خب قسمت های بالا و پایین رو پر کردیم. حالا از قسمت مادیفایر ها ما میتونیم برای اینکه جزئیات بهش اضافه کنیم این مادیفایر بول رو بهش اضافه کنیم. از این قسمت توی قسمت تنظیماتش من میتونم 0.3 و از این قسمت هم سیگمنتاش 3 تا بهش اضافه کنم تا یک جزئیاتی به ما بده. بعد از این هم میتونم روی آبجکت کلیک کنم و شید اسموش رو بزنم. برای قسمت بالای نارنجک من میتونم شیفت A رو بزنم و یه دونه کیوب وارد صحنه کنم. اون رو به سمت بالا میارم، یه خورده کوچیکش میکنم و این رو تنظیم میکنم. برای قسمت پوشانندگی بالاش هم میتونم یک صفحه یا پلن اضافه کنم. از قسمت دوباره مودیفایر ها من میتونم به این یک میرور اضافه کنم و از قسمت میرور آبجکت هم روی همین کیوب میتونم کلیک کنم.
و اون رو به وای تغییر بدم. میتونم تیک کلیپینگ رو هم بزنم که اون چسبانندگیش رو ایجاد کنه. برای اینکه یه خورده این بهش ضخامت بدیم، دوباره از همون قسمت مودیفایرها میتونیم بهش مودیفایر سالیدیفایر رو بهش بدم. همونطوری که میبینید اینجا از اون حالت ورقه‌ای در میاد و بهش یه خورده ضخامت میتونیم بدیم. برای ضامن نارنجک هم من میتونم این تیر دیکلسری که توی مرکز صفحه وجود داره با زدن شیفت و کلیک راست به اینجا هدایتش کنم. یه خورده ضخامت داخلش رو کم کنم. اگه آهنربایی این بالا رو اگه فعال کنید، این خودش به صورت هوشمند میتونه بچسبه به همین آبجکت اینجا که ما قراره بهش بچسبونیم. شما برای چرخوندن یا همون روتیشن سریع آبجکت میتونید با زدن کلید R مثلا بر محور Z و زدن 90 درجه میتونید اون رو خیلی سریعتر اون رو بچرخونید. خب اینم از ضامن نارنجک. خب تا اینجا مدل سازی نارنجک رو پیش رفتیم. حالا بریم سراغ تکسچرینگ یا همون رنگ‌آمیزی آبجکت. قبل از اینکه بریم سراغ تکسچرینگ، من یادم رفتش که این قسمت کیوب بالا و برای پوشانندگی نارنجک رو من میتونم بهش یه دونه بول هم اضافه کنم. 3 تا اینجا و 3 میلیمتر هم اینجا اینو داشته باشه که فرم بهتری رو بهمون بده. خب برای تکسچرینگ این نارنجکمون از همین بدنش میتونم من شروع کنم، روش کلیک میکنم و از قسمت متریال ها روی نیو کلیک میکنم. از قسمت بیس کالر میتونم اون رو به رنگ سبز تغییر بدم و برای اینکه اینجا بهمون نشون بده روی شیدینگ میزنم. خب حالا برای اینکه رنگ سبز لجنی بهمون بده یه خورده این درجه نورش رو کم میکنم. فکر می‌کنم تا همینجا اوکی باشه. خب ما برای اینکه یه خورده این طبیعی‌تر به نظر بیاد و خط و خش داشته باشه میتونیم یه کاری کنیم. وارد تنظیمات شیدینگ میشم. میتونه از همین سربرگ بالا وارد تنظیمات شیدینگ این آبجکت بشید که البته من توی اینجا میتونم مستقیم این شیدینگ رو ببینم. کنترل اسپیس رو میزنم که کامل وارد شیدینگ بشه. خب ببینید دوستان، برای اینکه لکه و کثیفی رو روی آبجکت اعمال کنید یه سری سایت ها هستن که یه سری تکسچر های رایگان هم میتونید از اونجا دانلود کنید. مثلا من از قبل دانلود کردم. به طور مثلا اگه به پوشه اسکچرز برم، اینجا یه سری خط و خشایی هستش که میتونم اینا رو وارد صحنه کنم. من میتونم از به طور مثال همین رو وارد صحنه کنم. همون کلیک کنید اینجا، رهاش کنید، وارد میشه. از قسمت کالر اسپیس که روی sRGB قرار داره اونو باید حتما به نان کالر تغییر بدید و اون رو میتونید به رافنس اضافه کنید و همونطور که میبینید اینجا اون خط و خشا روش اعمال شده. حالا برای تنظیم دستی این خط و خشا شما با زدن شیفت A اینجا کالر رمپ رو سرچ میکنید و این رو بین اینا متصل میکنید. شما میتونید اینجا با کشیدن این میتونید اون میزان خط و خشی روی اون رو تنظیم کنید. من میخوام به غیر از این
خط و خشی که روی بدنه نارنجک هستش یه چیز دیگه هم اضافه کنم. توی قسمت متال یا همون فلز میتونم یه حالت ضربه خوردن رو بهش داشته باشه. من همین تکسچر رو وارد صحنه میکنم و اینجا باید به دیسپلیسمنت متصلش کنم که اینجا باز شیفت A رو میزنم و دیسپلیسمنت رو اضافه میکنم. کالر رو به هیت وصل میکنم و این نقطه رو هم به دیسپلیسمنت وصل میکنم. نکته‌ای که وجود داره، شما باید از اینجا یعنی از قسمت رندر موتور رندر ایوی رو حتما روی سایکل قرار بدید و اینجا هم روی این قسمت روی جی پی هم باشه که خیلی بهتره. و از قسمت متریال ها هم تو قسمت ستینگ شما دیسپلیسمنت رو روی دیسپلیسمنت اند بامپ حتما باید قرار بدید. حالا من روی تب رندر میزنم. البته ما اینجا نور خیلی کمی داریم. خب من یه خورده نور به صحنه اضافه کردم که بعدا حتما راجع به نورپردازی هم صحبت خواهیم کرد. خب این شکل عجق و عجقی که داره به خاطر اینکه هنوز تنظیم نیستش. اون رو من باید کاهشش بدم و اینجا هم ما باید یه دونه کالر رم واسه تنظیم دستیش به این نقطه وصلش کنیم. همونطور که میبینید من مثلا میخوام که توی همه جاش اون ضربه خوردگی وجود نداشته باشه، توی یه قسمت خاصی باشه. فکر میکنم همین اوکی باشه. خب این از تکسچر بدنش. برای قسمت بالاییش هم ما میتونیم همین تکسچری که روی بدنه هست رو روی همین اعمال کنیم. فقط کافیه که روی این تکسچری که هستش روی همین آبجکت بالا کلیک کنیم. از قسمت متریال ها همون متریال سبز پایینی رو بزنیم که روی همین میاد و اعمال میشه. برای قسمت بالا و پوشانندگی نارنجک هم میتونم دوباره به بخش متریال بیام روی نیو بزنم و از قسمت متالیک این رو کاملا فلزیش کنم. رنگش رو هم میتونم به خاکستری و توسی تغییر بدم. برای ضامنش هم میتونم همین رو روش اعمال کنم. خب مدل ما کاملا آماده شد و این هم از مدل سازی نارنجک. حالا میتونم کل آبجکت ها رو یکی کنم، یعنی به هم دیگه پرنت کنم. یعنی مثلا الان اینایی که اجزای مختلف هستن چجوری حالا به هم وصل بشن. میبینید هر کدوم جدا جداست. من میتونم همه رو روش کلیک کنم، تمامی آبجکت ها، و کنترل پی رو بزنم و ست پرنت تو آبجکت رو بزنم که همشون به یک آبجکت پرنت میشه. یعنی من اگه اینو بکشم اینور این کاملا به هم دیگه وصل شده. البته من اینو یادم رفت پرنتش کنم. اما راه دیگه ای که وجود داره، من کنترل زد میزنم و برمیگردم. راه دیگه ای که وجود داره اینه که شیفت A رو بزنم و از قسمت امپتی یه دونه اسفیر یا یه دونه سیرکل رو وارد کنم. حالا سیرکل رو میتونم وارد کنم. این رو میارم به وسط آبجکت، یه خورده بزرگش میکنم. خب من میتونم این صفحه زیر رو اچ رو بزنم و هایدش کنم که شما اینجا رو بهتر ببینید. خب حالا این سیرکلی که الان من روی نارنجک آوردم کاملا توی وسطش قرار داده. اول از همه تمامی آبجکت های مربوط به نارنجک رو روش کلیک میکنم با شیفت کلیک، همش رو انتخاب میکنم و آخر سر هم روی همین سیرکل کلیک میکنم. کنترل پی رو میزنم و ست پرنت تو آبجکت رو میزنم و همونطور که میبینید الان روی امپتی پرنت شده. یعنی من اگه روی همین سیرکل کلیک کنم و اون رو بکشم، هر جا که بکشم نارنجک هم باش حرکت میکنه. این تیک اینجا رو که بزنید زیر مجموعه تمامی همون اجزای سازنده نارنجک هم اینجا به ما نمایش داده میشه. آلت اچ رو میزنم تا اون صحنه ما برگرده. با شیفتی شما میتونید این رو ازش کپی بگیرید و تکثیرش کنید. خب همونطور که میبینید ما میتونیم خیلی راحت با کمک بلندر همچین صحنه رو درست کنیم. از این قسمت بالا هم که بزنید میتونید یه رندر بگیرید. این هم میشه نتیجه رندر یا یک فریم از اون صحنه‌ای که
ما درست کردیم. اگه خوشتون اومد ویدیو رو لایک کنید و در قسمت کامنت واسم نظراتتون رو بنویسید و تا ویدیوهای آینده میبینمتون.